سرماخوردگیش به سلامت عبور کردید، ولی به خاطر عفونت سینوسا، آبریزش بینی، سرفه و خارش پوست زمینگیر شدید. به این حالت آلرژی فصلی گفته میشه و هر سال تعداد زیادی رو به خودش درگیر میکنه. حتی در یک تحقیق نشون دادن که 55% کارکنان یک کارخونه درخواست مرخصی به علت آلرژی داده بودن. همچنین آلرژی به گرده ها از شایع ترین نوع آلرژیه. ولی شاید براتون جالب باشه که بدونید سیستم ایمنی بدن مقصر اصلیه. معمولا مواد آلرژیزا بی خطر هستن، ولی سیستم ایمنی اون رو به عنوان یک مهاجم خطرناک تلقی میکنه و از خودش هیستامین ترشح میکنه که باعث اتساع عروق خونی و خارش چشم و پوست و سرفه میشه. همچنین آلرژی به نوع ژنتیک هم بستگی داره. شما میتونید زمانی که دمای هوا بالا میره پنجره ها رو ببندید، تهویه هوا رو روشن کنید و تا جای ممکن از پنکه استفاده نکنید، چون پنکه باعث پراکنده شدن و معلق شدن مواد آلرژیزا در هوا میشه و آلرژی رو تشدید میکنه. همچنین اگر حیوان خونگی داشته باشید، باعث پراکنده شدن موهای حیوان در هوا میشه. یه سر به اتاق فرمان میزنیم و برمیگردیم.